درود شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. در خدمتتونم امروز با پارت دوم و پایانی از این موتیف بسیار زیبا که اون رو امروز به اتمام میرسونیم و در ادامه اون رو آماده میکنیم برای اتصال و تبدیل اون به یک پتو. لینک پارت اول این آموزش رو براتون اون بالا میذارم، تو دیسکریپشن هم موجود هستش و میتونید مراجعه کنید و اون قسمت رو هم اگه ندیدید ببینید و شروع به بافتش در واقع کنید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. ممنون میشم قبل از اون ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره. خب من رج رو به انتها رسوندم، نخ رو قطعش کردم. میشه شکل بافتمون در پایان رج 11. برای شروع رج 12 ما قرار هست پای ذرتی ببافیم. با دو رنگ کار میکنه. من با رنگ زرد و نارنجی کار. بافت رو شروع میکنیم. من میام از همون جایی که بست زدیم نخ رو قلاب رو وارد میکنم و نخ جدید رو میگیرم و 1 2 3 4 زنجیره میزنم. اینجا میام روی پایه بعدی نخهای اضافه رو هم میگیرم که تمیزکاریش انجام بشه. 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. قلاب رو در میارم، میام بست میزنم. این که 4 تا زنجیر است به این کار ندارم. روی اولین پایه بلندم 1 پایه بست میزنم. به این صورت 1 پایه ذرتی بافتم. با 1 زنجیر اون رو میبندم و 1 2 3 4 زنجیره، یعنی در کل این قسمت 5 تا زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی 1 پایه بست میزنم. خب این قسمت این رو اینجا محکمش میکنم. ببینید این قسمت بافتمون به این شکل در میاد که یکی در میون اون رو تکرار حالا بهتون میگم. و در ادامه اینجا حالا این نخ حلقه رو من گشاد میکنم یه خورده و میام کلاف کامبا رو از درونش رد میکنم به این صورت. خب این تا اینجای بافت. خب حالا در ادامه با رنگ بعدی میام که میخوام رنگ زرد باشه. یک گره میزنم سر قلابم و میام روی بافت. بعد از این پایه بستی که زدم از پایه بعدش 1 2 3 4 5 تا پایه رها میشه. میام روی پایه ششم نخ رو وارد میکنم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. من اینجا میام نخ اصلی رو با خودم همراه میکنم، نخ رنگ نارنجی رو. خب به این صورت. خیلی هم اون رو نمیکشم که کارم کشیده بشه. میام روی پایه بعد همونطور که گفتم نخ نارنجی همراه هم هست. روی پایه بعد تکرار میکنم با 5 تا پایه بلند 1 پایه ذرتی میبافم. 1 2 3 4 و 5 تا پایه ذرتی بست روی اولین پایه بلند به این صورت. 5 تا پایه بلند بافتم و بست روی اولین پایه بلند زدم. حالا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی 1 پایه بست میبافم به این صورت. یک الگو که کامل شد باز هم نخ حلقه رو گشاد میکنم یه خورده و کلاف کامبا رو از درون اون در میارم. خب به این صورت.
اون رو محکمش کردم به این شکل. این نخ‌ها هم مشکلی نداره اینجا هست، چون که ما در ادامه این پایه ها رو بافت میزنیم و این نخ‌ها اینجا پنهون میشه. و دوباره با رنگ بعدی که رنگ نارنجی هست ادامه میدم به این صورت که 1 2 3 4 5 پایه رها روی پایه ششم میام نخ دوباره وصلش میکنم، 4 تا زنجیره اینجا میزنم و در ادامه این نخ زرد رنگ همراه هم میکنم. میام روی پایه بعدی با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی. به این صورت یک ذرتی که بافتم 5 تا این قسمت 5 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی یک پایه بست میزنم. به این صورت اون رو ابتدا محکمش میکنم، نخ حلقه رو یه خورده آزاد میذارم و میام کاموام رو از درونش به این صورت. خب این الگو رو یکی در میون تکرار میکنم. دوباره 5 تا پایه رها میشه روی پایه ششم. الگو رو به همین صورت گفته شده ادامه میدم. همونطور که گفتم دوستان این نخ‌ها مشکلی نداره، در پایان اونها کامل روشون بافت میخوره. خب من رج رو به انتها رسوندم. در آخر رج 12 تا پایه ذرتی داریم، 5 تا پایه همینجا باید برامون باقی مونده باشه و میایم پشت بافت و اون تمیزکاریاش رو کامل میکنیم. خب برای شروع رج 13 هم ما باید 2 تا رنگ داشته باشیم، از کم رنگ و پر رنگ. من دارم از این 2 تا رنگ استفاده میکنم. ابتدا با رنگ پر رنگ تر میام بافت رو شروع میکنم برای شروع رج 13. یکی از این رنگ ها رو برداشتم، همونطور که گفتم رنگ پر رنگ تر رو برداشتم. میایم قبل از این فضای این زنجیره هایی که اینجا داشتیم، خب روی یکی از دستا فرقی نمیکنه، روی پایه قبلش میام قلاب رو وارد میکنم و اینجا یک زنجیره میزنم، یک پایه کوتاه میبافم. میام در فضای 3 زنجیره‌ای، حالا اینجا هرچی نخ دارید میتونید توی بافتون بگیرید. 3 پایه کوتاه ابتدا میبافم، 1 2 و 3. همونجا 4 تا پایه بلند، 1 2. یک الگو رو که بگم بقیه قسمت ها هم به همون صورت هست، 3 و 4 پایه بلند که بافتم. میام روی خود پایه ذرتی گندمیش رو میگیرم و یک پایه بست اینجا میبافم و ادامه میدم. در فضای زنجیره‌ای ابتدا 4 تا پایه بلند میبافم. عذر میخوام. پس 4 پایه بلند اینجا، 1 2 3 و 4. توی همون فضا 3 پایه کوتاه، 1 2 و 3 به این صورت. و در ادامه حالا میام روی پایه کوتاه بعدی روی زمینه اصلی بافتم، یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم به این صورت. میشه شکل بافتم. دوباره نخ حلقه رو یه خورده گشاد میکنم، کلاف کاموا رو از درون اون ردش میکنم و قسمت بعدی با رنگ بعدی، رنگ پررنگتر رو همونطور که گفتم انتخاب میکنم. میام روی ذرتی بعدی قبل از این 4 تا زنجیری که داشتم روی پایه کوتاهش میام نخ رو وصلش میکنم به همون صورتی که اون قسمت رو بافتیم. این قسمت رو هم تکرارش میکنم، یک زنجیره همونجا یک پایه کوتاه میبافم و میام درون فضای 4 زنجیره‌ای ابتدا 3 تا پایه کوتاه میبافم به این صورت و همینجا 4 تا پایه بلند میبافم، 1
2 3 و 4. میام روی ذرتی یک پایه بست میزنم. سعی میکنم این گندمیش رو پیدا کنم و یه خورده سفته. به این صورت میگیرم و یک پایه بست میزنم. ادامه میدم سمت دیگه توی فضای زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند ابتدا میبافم. 2 3 و 4. همونجا 3 تا پایه بلند، 4 تا پایه بلند، 2 3 و 4 و میام روی پایه بعد یک پایه بست میزنم. به این صورت نخ حلقه رو یه مقدار گشاد میکنم و کلاف کاموا رو ازش رد میکنم. یه گره اینجا برامون ایجاد میشه. خب به این صورت و دوباره با رنگ بعدی ادامه میدم این قسمت رو طبق الگویی که گفته شد کامل میکنم. خب بعد از اینکه رج رو به انتها رسوندیم نخ‌ها رو قطع کردیم. حالا دو رنگ بعدی رو میاریم. یه رنگ کم رنگ تر برای این آبی و یه رنگ کم رنگ تر هم برای این سبز. خب من از روی این قسمت شروع میکنم. میایم دوباره اینجا الان ببینید ما 3 تا پایه برامون باقی مونده. از روی یکی از پایه ها یعنی یک پایه مونده به این قسمت قلاب رو وارد میکنم و یک نخ میگیرم، یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه این پایه کوتاهی که اینجا داریم رها میشه. اول بعدی شروع به بافت میکنم. رو 4 تا پایه یک کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. پایه بعدیش رو میام 4 تا پایه بلند هم روی این پایه میبافم. 1 2 3 و 4 به این صورت و پایه بعد رو میام یک پایه بست میزنم. یک پایه رها میشه. میام روی پایه بست رج قبل 4 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 و 4. یک پایه رها میشه. روی پایه بعد یک پایه بست میزنم و پایه بعدیش 4 تا پایه بلند رو تکرار میکنم. 1 2 3 و 4 و روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه. 1 2 3 و 4 میشه. میام روی پایه بعد روی زمینه بافتم یک پایه کوتاه میبافم. ببینید این میشه شکل بافتمون که باید تکرارش کنم و دوباره نخ حلقه رو به همون شکلی که این دو رج رو توضیح دادم گشادش میکنم. کلاف کاموا رو از درون اون رد میکنم به این صورت. خب و یک رنگ دیگر رو دوباره اضافه میکنم به کارم تا بیام این قسمت رو ببینم. این سمت هم تکرارش میکنم به این صورت که دوباره اینجا الان ببینید از اون 3 تا پایه ما یه پایه‌ش رو اینجا بافتیم دیگه. 2 تا پایه مونده. روی پایه بعدیش میام یعنی یک پایه قبل از این بافتمون نخ رو وصلش میکنم، یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و این نخ آبی روشن رو هم همراه هم میگیرم. این پایه کوتاه اول رها، از روی پایه بعد شروع به باف میکنم و 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. پایه بعد
خب و میام روی قسمت بعدی، روی پایه بعد وارد میشم با رنگ بعدی. این الگو رو تکرار میکنم. ببینید من 2 تا قسمتش رو بافتم و به این صورت دور تا دور کامل میکنم. خب بعد از اینکه رج رو به انتها رسوندیم نخامون رو قطعش میکنیم و برای شروع رج 15 بیایم بافتمون رو با رنگ بعدی شروع میکنیم. این قسمت 4 تا پایه بلند هایی که این بالا بافتیم روی اینها قرار هست بافت بزنیم، روی اولین پایه بلند از اولین دسته. خب قلاب رو وارد میکنم و نخ میگیرم، 1 زنجیره میزنم، همونجا میام 1 پایه کوتاه میبافم و روی 3 پایه دیگه هم تکرارش میکنم. در واقع این قسمت من 4 تا پایه کوتاه بافتم به این صورت و پایه بست رو رها میکنم، روی 4 تا پایه بعد تکرار میکنم، هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. این پایه بست رها میشه، روی 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. یعنی این قسمت من به این صورت ببینید من 12 تا پایه کوتاه اینجا بافتم. حالا در ادامه پایه های دیگه رها میشه. 2 بار نخ سر قلاب میگیرم. ببینید ما اینجا 1 دونه پایه برامون هنوز باقی مونده. خب روی این 1 دونه پایه به این صورت وارد میشم، نخ میگیرم، 1 پایه دوبل میبافم. پایه دوبلتون رو طوری ببافید که تقریبا هم اندازه این بافت هامون بشه و میام روی دسته بعدی، از روی اولین پایه بلندی که بافتم الگو رو تکرارش میکنم. روی پایه بلندها هر کدوم 1 پایه کوتاه بافته میشه به این صورت و پایه بست رو رها میکنم، روی 4 تای بعدی تکرار میکنم. همونطور که گفتم ما این قسمت 12 تا پایه بلند داریم. پایه بست بعدی هم رها، از روی پایه بلند بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم به این صورت و در ادامه 2 بار نخ سر قلاب، 1 دونه پایه‌ای که اینجا برامون باقی مونده وارد میشم، نخ میگیرم و 1 پایه دوبل میبافم. دوباره میام روی قسمت بعدی، از روی اولین پایه بلند اولین دسته الگو رو تکرار میکنم با 4 تا پایه کوتاه. پایه بست ها هم رها میشه به این صورت. میشه شکل بافتمون. دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. برای شروع رج 16 با رنگ بعدی ببینید بافت رو از روی این پایه دوبل قرار هست بافت بزنیم. این گندمی پایه دوبل هست، لوپ جلو لوپ پشت. خب من روی این 2 تا بافت نمیزنم، من میخوام بیام روی لوپ 3 پشت بافت اینجا بافت رو شروع کنم. یعنی این رج ما روی لوپ 3 بافتمون کار میکنیم. میام نخ میگیرم همینجا و 1 2 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند میبافم. پایه اول رو رها میکنم و از پایه دوم روی لوپ 3 هر کدوم از پایه ها 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 به این صورت. این قسمت پس روی لوپ 3 بافتمون. یک کوچولو کارتون رو به پشت بچرخونید، خیلی راحت میتونید اون رو پیدا کنید. اگه یه خورده پای کوتاهاتون هم یه خورده دستتون رو شل‌تر ببافید راحت تر هستید. به این صورت این پای کوتاه ها رو میبافیم تا برسیم به روی پای دوبلی که اینجا. به این صورت ببینید اینجا من 10 تا پایه کوتاه بافتم. پایه کوتاه اول از این قسمت و پایه کوتاه آخر از این قسمت رو رها میکنم، ازش رد میشم و حالا میام به پایه دوبل که میرسم. لوپ 3 پشت بافت کامل مشخص هست، اون رو پیدا میکنم و به این صورت میگیرمش و 1 پایه بلند اینجا میبافم
و میام روی دسته بعدی الگو رو تکرار میکنم. پایه اول رو رها میکنم، از پایه دوم لوپ سوم پشت باف پیدا میکنم اون رو و 10 تا پایه کوتاه اینجا میبافم. پایه اول و دوم هر قسمت، پایه کوتاه اول دوم هر قسمت رو رها میکنم. به این صورت ادامه میدم و دور تا دور بافتم این الگو رو تکرار میکنم. 10 تا پایه کوتاه که بافتم میرسم به روی پایه دوبل، یک پایه بلند روی لوپ سوم بافت میبافم. ببینید این پشت بافتمون هست، این هم روی بافت و به این ترتیب کاملش میکنم. به آخر رج که رسیدیم میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رجمون و این رج رو به این صورت به اتمام میرسونیم. بعد شروع رج 17 باز هم با همین رنگ ادامه میدیم. همینجا 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله و توی همین فضا یک پایه بلند میبافم. میام روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 و 3 پایه متوسط، 1 2 و 3 پایه بلند، عذر میخوام، 4 پایه کوتاه، 1 2 3 و 4 ادامه میدم. 3 پایه متوسط، 1 2 و 3 پایه بلند. به این صورت 1 2 و 3 به این صورت و در ادامه فضای پایه بعدی میشه گوشه باف، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند و تکرار میکنم روی 3 تا پایه 3 پایه بلند. ادامه میدیم تا به پایه کوتاه برسیم که این نکته ای رو بگم. به این صورت 3 تا پایه بلند رو که بافتم 3 پایه متوسط می بافم، 1 2 و 3. حالا میخوام اینجا پایه کوتاه ببافم. ببینید اینجا ما 4 تا پایه کوتاه و پشت هم بافتیم، ولی اینجا پایه بعد یک پایه کوتاه، بعدی 2 پایه کوتاه یک جا می بافم و پایه بعد یک پایه کوتاه. یعنی من 4 تا پایه رو دارم ولی 2 تا پایه اول آخرش هر کدوم تک، پایه دوم و سوم یک جا بافته شد. این الگو یکی در میون تکرار میشه، یعنی یک بار به این صورت بافته میشه، یک بار 4 تا پایه کوتاه تک روی 4 تا پایه. ادامه میدم 3 تا پایه متوسط میبافم، 1 2 3 پایه بلند، 1 2 و 3. بعدی گوشه بافت، یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند و 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، 3 پایه متوسط و حالا باید 4 تا پایه کوتاه ببافم. 4 تا پایه کوتاه ها رو حالا اینجا باید تک ببافم، 1 2 3 و 4. به این صورت اینجا یکیش رو جفت بافته بودم، اینجا اومدم هر 4 تا رو تک بافتم و ادامه میدم. همین الگو تکرار میشه. 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط میبافم، 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند،
پایه بعدی میشه گوشه بافتم، یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند و تکرارش میکنم. ببینید به این صورت این شکل بافتمون هستش. ادامه میدیم همین رو. الان میخوایم اینجا 4 تا پایه، اینجا الان 3 پایه بلند، 3 پایه متوسط، 4 تا پایه کوتاه، ولی 4 تا پایه کوتاه 2 تاش تک بافته میشه، پایه دوم و سوم یک جا با هم جفت بافته میشه. خب رج رو که به انتها رسوندیم برای شروع رج 18 هم. حالا میایم این قسمت از یکی از فضاهای زنجیره‌ای گوشه، در واقع فضای 2 زنجیره‌ای که بافتیم، نخمون رو وارد میکنیم و یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. این گوشه بافتمون هست که تکرارش میکنیم و از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم. 18 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 ادامه میدم. 18 تا پایه کوتاه میبافم تا برسم به گوشه بافتم. به این صورت ما 18 تا پایه کوتاه بافتیم غیر از فضای گوشه. به فضای گوشه بعدی که رسیدم یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه و ادامه میدم. دوباره از روی اولین پایه روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه و نهایت در هر ضلع 18 تا پایه کوتاه میبافم. به فضای زنجیره گوشه هم که رسیدم تکرار میکنم. یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه و این الگو رو تکرار میکنم تا پایان رج. خب من رج رو به پایان رسوندم. به آخر رج که رسیدیم بست میزنیم روی اولین پایه‌ای که داشتیم. خب اینجا من نخم رو قطعش نمی کنم چون که الان این رج پایانی رو، یعنی رج 19 رو من میخوام دوباره با همین رنگ ببافم. پس این رو اینجا نگه میدارم. ببینید الان میخوایم اون رو تبدیل به مربع کنیم. این گوشه های در واقع این 3 گوشه بافت رو قرار هست با هم ببافیم و بعد بیایم رج پایان رو بریم و دورگیری کنیم. پس برای همین من اینجا نخم رو قطعش نمی کنم. با رنگ بعدی که قرار هست اینها رو به این 3 گوشش رو ببافیم، من بافت رو شروع می کنم. من توی هر موتیف تقریبا میشه گفت با رنگ های مختلف اون رو و متفاوت اون کار رو انجام دادم. خب به این صورت بافت رو ادامه میدم. با رنگ مورد نظر بافت رو ادامه میدیم. مییم از توی فضای زنجیره گوشه نخ رو وصلش میکنیم اینجا و 1 2 3 زنجیره میزنم. حالا اولین پایه رو رها میکنم. پایه‌ای هست که توی گوشه بافته شده، این پایه رها میشه و میام روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه، 1 عذر میخوام، هر کدوم یک پایه بلند میبافم، 2 و 3 یک زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم و اون رو تکرار میکنم تا گوشه ضلعمون. یک زنجیره میزنم، یک پایه رها، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. یک زنجیره، یک پایه رها، 3 پایه بلند ادامه میدم. یک زنجیره، یک پایه رها و روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند که آخریش میشه اینجا. من این رو 5 مرتبه توی این قسمت تکرار کردم. خب این رو یادمون باشه آخرین دسته ستایی رو که بافتیم زنجیره دیگه نمیزنیم، میایم درون فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم به این صورت و 1 2 3 زنجیره حالا میزنم. کار رو میچرخونم به پشت، ادامه میدم. این پایه ها رها میشه، میام توی فضای زنجیره‌ای 3 پایه
بلند می بافم. الگوی بافت مادر بزرگ. 1 زنجیره، فضای بعد 3 پایه بلند، 1 زنجیره، اون رو ادامه میدم. 3 پایه بلند توی این فضا، 1 زنجیره، 3 پایه بلند توی این فضا. به این صورت من الان 4 تا دسته بافتم. دسته آخر رو که بافتم زنجیره نمیزنم. حالا میام روی پایه بلند سوم. این پایه هست که تک بافته شد تو فضای زنجیره، به این کار ندارم. 1 2 3 روی پایه بلند سوم 1 پایه بلند می بافم و 3 زنجیره. کار رو به رو میارم. این الگو رو تکرارش میکنم، یعنی میام توی فضای زنجیره بعدی 3 پایه بلند، 1 زنجیره. فضای بعد توی این 2 تا فضا هم هر کدوم 3 تا پایه بلند. خب به این صورت ببینید دسته ها شد 3 تا. دسته آخر رو بافتم، زنجیره نمیزنم، میام روی پایه بلند سوم 1 پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم و تکرار میکنم الگو رو. در فضای بعدی 3 پایه بلند، 1 زنجیره. فضای بعد 3 پایه بلند دیگه، چون این گوشه هست دیگه زنجیره نمیزنم، روی پایه بلند سوم 1 پایه بلند میبافم و 3 زنجیره. کار به رو. یک فضا اینجا دارم، در این فضا 3 پایه بلند میبافم، زنجیره نمیزنم، میام روی پایه بلند سوم 1 پایه بلند میبافم و حالا اینجا چون که 1 دسته اینجا من بیشتر ندارم دیگه، خب اینجا فقط 1 زنجیره میزنم و کار رو میچرخونم. حالا اینجا یه دونه خوشه میبافم، روی اولین پایه نخ میگیرم، 1 2 و 3. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم و 1 زنجیره و نخ رو کاتش میکنم. به این صورت و حالا کار رو به رو میارم. به این صورت ما یک گوشه بافتمون رو، حالا اینم نمیخواد تمیزکاریش رو انجام بدید، موقع دورگیری اون کار رو انجام میدیم. خب به این صورت ببین همینطور که میبینید من یک گوشه مثلثی کار رو بافتم، 3 گوشه کار رو. حالا این قسمت یک گوشه دیگه، یک گوشه و یک گوشه، یعنی این باید به مربع تبدیل بشه دیگه، چیزی که اینجا بافتیم. خب به این صورت پس روی 3 قسمت دیگه این الگو رو تکرار میکنیم. خب دوستان من 4 تا گوشه بافت رو بافتم و اون رو تبدیلش کردم به یک موتیف مربع و 4 گوش در واقع. حالا یه رج پایانی هم میریم برای دورگیری بافتمون که میشه رج 19 از خود موتیف، غیر از این قسمت های مربع کردنش. از همون جایی که در واقع بست زده بودیم شروع به بافت میکنیم. 1 زنجیره میزنم، همونجا میام 1 پایه کوتاه میبافم. توی فضای بعد ابتدای این زنجیره هایی که زدیم هم 1 پایه کوتاه میبافم. ما این قسمت 3 گوش رو به این قسمت پر میکنیم که توی فضاهایی که 3 تا زنجیره زدیم 3 پایه کوتاه، در فضاهایی که با پایه بلند بافته شده 2 پایه کوتاه میبافیم. خب اینجا الان فضای 3 زنجیره‌ایه، پس من میام اینجا 1 2 3 پایه کوتاه. فضای بعدی پایه بلند بافتم، 2 پایه کوتاه، فضای 3 زنجیره‌ای، 3 پایه کوتاه می بافم، در فضای پایه بلند 2 پایه کوتاه، فضای 3 زنجیره‌ای، 3 پایه
کوتاه می بافم تا میرسم به این قسمت که گوشه بافت هست. خب توی این فضا حالا میام این اضافه نخ رو هم میارم و تمیزکاریش رو یهو انجام میدم. توی این فضا میشه گوشه بافت دیگه. یک پایه کوتاه، 2 زنجیره همونجا، یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. میام فضای بعدی فضایی هست که پایه بلند بافته شده، پس اینجا 2 تا پایه کوتاه میبافم. فضای 3 زنجیره بعد 3 پایه کوتاه، فضای پایه بلند 2 پایه کوتاه، فضای 3 زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه، فضای بعدی که پایه بلند بود 2 تا پایه کوتاه می بافم. توی این ابتدای رج هم درست مثل اون سمت یک پایه کوتاه می بافم. ببینید به این صورت من این قسمت گوشه کار رو دورگیری کردم و توی 3 تا گوشه دیگه بافتم به همین ترتیب تکرارش میکنم. حالا از اینجا دیگه ساده بافی هست. میام روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه می بافم. اینجا رو سعی کنید که پایه کوتاهاتون خیلی سفت نباشه، یه خورده دستتون رو شل بگیرید و گشادتر ببافید، در واقع آزاد ببافید. به این صورت ادامه میدم بافت رو به این شکل تا برسم به این قسمت. به این قسمت هم که رسیدم درست چیزی رو که اینجا بافتیم و تکرار کردیم دور تا دور کارمون این الگو تکرار میشه و رج رو به پایان میرسونیم. خب دوستان همینطور که میبینید من موتیف رو به اتمام رسوندم، دورگیری بافت رو انجام دادم و به تعداد مورد نیاز از این نوع موتیف رو میبافیم و میریم برای بافت ادامه موتیف هامون که قرار هست با همدیگه این موتیف ها رو به تعداد مورد نیاز ببافیم و به هم اتصالش بدیم.